اگه تو هم توی طراحی مبتدی هستی و عاشق نقاشی، این ویدیو مخصوص تو هست. توی این ویدیو میخوایم طراحی کامل صورت رو در موردش صحبت بکنیم، نکاتش رو بگیم و با هم کار بکنیم. بریم شروع بکنیم. یادتون باشه که توی کشیدن چهره حتما از خطهای کمکی استفاده بکنیم. در ابتدا میایم ساده سازی میکنیم برای خودمون با یک سری دایره ها، بیزی ها، شکل اولیه کارمون رو در میاریم. من یه دایره اینجا میکشم و یک حالت بیزی طور. همونطور که گفتم از یه دایره شروع کردیم برای بالای سر و یه دونه بیزی برای بخش پایین صورت. با این کار میایم تناسب کلی سر رو به وجود میاریم. بعد با یک خطی که حالا بعداً میخوایم وسطش بکشیم، خط تقارن براش به وجود میاریم و میایم هر بخش صورت رو جدا سازی میکنیم. یادت باشه هیچ پورتری از اول کامل نیستش. هر چهره‌ای رو میایم با یک سری خطای ساده شروع میکنیم اتود زدن و شروع میکنیم به کامل کردنش و این بی‌نظمی که توی کاغذمون به وجود آوردیم و میایم به زیبایی تبدیلش میکنیم، ولی اولش باید آزاد باشیم، آزاد و رها کار بکنیم، حالا میایم بهش نظم میدیم. الان ما اومدیم با این مثلث فرضی ناحیه ابرو تا نوک بینی رو مشخص کردیم. این به ما کمک میکنه که چشم ها و بینی دقیق تر سر جاشون قرار بگیره و بعد هم میایم لب رو میکشیم با توجه به نقاطی که از ویدیوی قبلی یاد گرفتیم که با یه سری دایره ما بیایم این فرم بینی و لب رو کامل بکنیم. اگه چشم ها و بینیمون رو بیایم جای درست بذاریم، با کمترین جزئیات صورتمون شکل طبیعی به خودش میگیره. پس به این مسئله دقت کنید. این مثلث توی چهره به ما خیلی کمک میکنه. یه وقتایی فکر میکنم که مثلا پورتره کشیدن مثل موسیقی میمونه. نمیدونم حالا شما موسیقی میزنین یا نه. من خودم نمیزنم و خیلی علاقه‌مند هستم، ولی توی موسیقی اگه ریتمش رو واقعا پیدا بکنیم همه چیز با هم هماهنگ میشه، مثل داستان نقاشی برای ما میمونه. خب برای اینکه تایم ویدیومون کمتر گرفته بشه من یک چشم رو کشیدم، چون ازش یکی دیگه هنوز داریم، یکی دیگهش رو با هم انجامش میدیم. حالا میام یه سری خط و خطوط رو به این کارمون اضافه میکنم و فرم اصلی چهرمون رو آروم آروم در میارم. و در نهایت سایه زدن ها به ما کمک میکنه که حجم بگیره کارمون. چیزی که تا الان اتفاق افتاد توی ویدیوهای قبلی ما اومدیم اجزای صورت رو تک به تک کار کردیم، با حالا کمک بیزی ها، دایره ها، اینها رو کنار هم گذاشتیم، ساده سازی کردیم و در نهایت حالا اینها رو میخوایم به صورت کلی روی پورتری کامل انجامش بدیم و الان یک مرحله رو به جلو هستیم. چیزی که هست مردمک داخل نبیه هیچ وقت جاش تغییر نمیکنه بچه‌ها. یعنی مرکز این دایره قرار میگیره همیشه، چه پایین رو نگاه کنیم چه بالا رو نگاه کنیم، فقط این پلک هستش که جاش تغییر میکنه و روی اون رو میپوشونه. خب حالا ما ابروها رو میایم تیرگی براش میذاریم، هاشور هم میزنیم و بعد از این کار ما میایم از مداد یا محوکن برای تیره تر کردن کارمون استفاده میکنیم. ولی خب قبلش بیس کارمون رو باید پررنگ بکنیم، برای خودمون مشخص کنیم که کجاها اصلی هستن و کجاها باید پاک بشن. یادتون باشه که موجه ها باید حتما نامنظم باشه، به هم ریخته باشه، مثل سربازا خیلی مرتب منظم کنار هم قرار نگیرن. یادتون باشه ما یه فرم کلی از جمجمه و صورت و قسمت سر این
نقاشی که داریم میکشیم رو کشیدیم، جاگذاریامون رو کردیم، داریم دونه بدونه اجزای صورت رو اضافه میکنیم و بعد دوباره در نهایت چک میکنیم که فرم جمجمه و صورتمون مناسب هست یا نه. الانم میام خطای اضافه رو پاک میکنم تا بیشتر به چشم بیاد نقاشی من و ایرادهاش رو بگیرم. حالا با محو کن میام تیرگی هایی که لازم هست رو با فشار کم اضافه میکنم. یادتون باشه جاهایی که باید سفید باقی بمونه رو بذاریم بمونه، ولی جاهایی که تیرگی میخواد رو حتما بذاریم. مثلا خب زیر چشم معمولا تیرگی داره، گوشه چشم که اتصال ابرو به قسمت چشم هست تیرگی داره و کنار بینی ها تیرگی داره. جاهایی که سایه ایجاد شده، تو صورت خودتون نگاه کنین، برین جلو آینه و ببینین کجاها تیرگی به وجود میاد، یا عکسی از خودتون دارین یا عکسای مختلف رو چک بکنین، این قسمت ها تیرگی بیشتری داره. یا مثلا زیر لب، به خاطر اینکه لب برجسته است خب زیرش سایه تشکیل میشه و اون قسمت کمتر نور میخوره و دونه دونه میایم اضافه میکنیم. یک سری تیرگی ها قسمت فک داریم، همه اینها رو اضافه میکنیم و آروم آروم پورترمون حجم میگیره، شکل میگیره و قشنگتر میشه. من این قسمت کار که تموم میشه و قسمت سایه گذاری و نور میشه خیلی دوستش دارم، به خاطر اینکه جون میگیره نقاشیمون و خیلی لذت بخش هست. یه جور بازی هستش با نور، سایه و انگار که داری مثلا نقاشی رو پیدا میکنی، حالا کم و کاستی هاشو درست میکنی. من الان فرم فک رو هم یکمی تغییر دادم، ازش گرفتم چون خیلی چاق به نظر میومد برام و اومدم کمی فرمش رو برای خودم تصحیح کردم. خیلی از هنرجوام که میان که با هم کار طراحی رو انجام بدیم، خیلی سریع دوست دارم برسن به قسمت پورتره، چشم، لب و خیلی علاقه‌مند هستن. نمیدونم شما پورتره کشیدن رو دوست دارین یا فرقی براتون نمیکنه که طبیعت بیجان بکشین یا پورتره؟ برای کشیدن مو بیا احساسش کن، مو رو بذار که دستت خودش ریتم پیدا بکنه، حرکت بکنه، برقصه، بلغزه روی کاغذت. حرکت های خشک نزنین، میدونین خیلی مهم هستش که مو باهاتون ارتباط برقرار کنه، حرف بزنه. خب الان ما یک چهره کامل رو داریم. تا آخر هی من نگاه میکنم، کم و زیاد بهش میکنم، چیزی که به نظرم میرسه بهتر میشه و در نهایت این رو آبرنگیش میکنیم، شاید هم یه چهره دیگه. خب همونطور که در جریان هستین، در ویدیوی قبلی که براتون باز این بالا میذارم اومدیم تک به تک اجزای صورت رو با همدیگه کار کردیم و الان توی این ویدیو اومدیم یک صورت کامل رو با همدیگه پیش بردیم. تا اینجای کار چطور بود؟ دوست داشتین ویدیو رو؟ اگر که ویدیوی امروز براتون مفید بوده و دوستش داشتین حتما لایک کنین، کامنت بذارین، نظرات خودتون رو به من و ویدیوی بعدی رو از دست ندین که همین چهره رو میخوایم با همدیگه آبرنگیش بکنیم. کلی نکات داره، کلی چالش داره و خیلی جذاب هسته. من آلمان زندگی میکنم، در شهر برلین. اگر دوست داشتین در کلاس‌های حضوری من شرکت بکنین برام پیام بذارین تا اطلاعات کامل رو در اختیارتون بذارم. تا بعد.